سلام و درود خدمت دوستان عزیزم. منیزیم چیست و چه نقشی در سلامتی بدن ما دارد و نشانه‌های کمبود منیزیم در بدن چیست؟ منیزیم یکی از مواد معدنی حیاتی برای سلامتی و عملکرد بهینه بدن ماست. اهمیت بی‌نظیر منیزیم در حفظ سلامت و تعادل داخلی بدن آن را به عنوان یک سرمایه‌ای ارزشمند معرفی می‌کند. منیزیم در بیش از 300 فعالیت آنزیمی واکنش بیوشیمیایی در بدن نقش دارد. این ماده معدنی حیاتی برای عملکرد مناسب قلب، عضلات، عصب‌ها، استخوان‌ها، سیستم ایمنی و سیستم اندام تناسلی بدن ضروری است. خطرات کمبود منیزیم را جدی بگیرید.